به نام خداوند بخشنده و مهربان. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. دوستان عزیز، خواستیم درسی تجوید را از کتاب نو که مؤلف آن دکتر ایمن رشدی سوید خداوند آن را حفظ کند می باشد آغاز کنیم. نام کتاب تجوید تصویری، یعنی تجوید با اصول نو، اصول تصویری که به نهایت برای فهمانیدن آسان می باشد. انشاءالله درس را از این کتاب آغاز می کنیم. و نگفته نماند که دکتر ایمن رشدی سوید یکی از عالمان معاصر علم تجوید می باشند. مقدمه کتاب: به نام خداوند بخشنده مهربان. سپاس و ستایش خداوند پروردگار عالمیان، درود و سلام به خواجه و پیامبرمان محمد و تمام خاندان و یار ایشان. اما بعد سپاس و ستایش و درود و سلام ها، اینک کمینه برای اهل قرآن این کتاب تجوید تصویری را تقدیم نموده از خداوند خواهان آنم که اثر مذکور را سبب آسان و واضح ساختن آموزش این علم گرداند. بنده کوشیده ام که در این کتاب معلومات درست و اصطلاحات علمی دقیق را درج ساخته بین علم تجوید قدیم و بعض حقایق علمی معاصر فنتیکی و فیزیکی صداها آمیخته نمایم. در این کار از عکس‌های توضیح دهنده و بیان سازنده اعضای نطق و مسائل مربوط به آن استفاده برده در آشکار ساختن بعضی از مسئله های تجویدی و جدا کردن آن از بعض دیگر از رنگ های گوناگون کار گرفتم. خدمتگار قرآن کریم دکتر ایمن رشدی سوید، خداوند او را در حفظ و امانش نگه داشته باشد. تعریف قرآن: قرآن این کلام پر از معجزه الله بزرگ که به دل پیامبر ما محمد صلی الله علیه و سلم نازل شده است. تلاوتش عبادت به شما رفته بین دو جلد کتاب نوشته شده و تا به ما با روایت تواتر رسیده است که با کوتاه‌ترین سوره اش منکرانش را به مبارزه دعوت می کند. چگونه رسول الله صلی الله علیه و سلم قرآن را به امت رساند؟ رسول اکرم صلی الله علیه و سلم به دو راه قرآن را به امت رساند. یکم با راه تدوین، یعنی نوشتن. هر وقتی که آیت یک سوره به پیامبر صلی الله علیه و سلم نازل می شد، پیامبر در حال امر می کردند به صحابگان تا آن آیت را نویسند. و دویم راه خواندن، یعنی رسانیدن با راه آواز. پیامبر صلی الله علیه و سلم هر وقتی که از جبرئیل علیه السلام آیت ها را می گرفتند، به صحابگان این آیت ها را می آموزانیدند. و البته قرآن کریم با دو طریقه مذکور به روایت متواتر به ما رسیده است. نقل صوتی قرآن کریم: جبرائیل علیه السلام قرآن عظیم الشأن را با لفظ و معنا و هر آنچه به آن تعلق داشت به پیامبر صلی الله علیه و سلم نازل کرد. اصحاب کرام قرآن کریم را از دهان رسول الله صلی الله علیه و سلم گرفتند و در نزد او اعاده کردند و رسول اکرم صلی الله علیه و سلم آنها را به این اقرار کرد. سیوم، اصحاب کرام نیز قرآن را به نسل‌های بعد از خود به همین طریق رسانیدند و این چنین تا به ما نیز آمده رسید. شناسایی با علم تجوید. تجوید در لغت از کلمه های جود یجود، حسن یحسن گرفته شده. تحسین، خوب انجام دادن کار، یعنی خوب خواندن. در اصطلاح این علم است که به واسطه آن تلفظ درست حرفهای عربی را آموخته می شود
که این آموزش به واسطه دانستن مخرج و صفت ذاتی و عارضه و حکم‌هایی که از آن پیدا می شود. مهمترین موضوعهای علم تجوید. دوستان عزیز، مهمترین موضوعهای علم تجوید اینها می باشند: مخرج حرفهای عربی، صفتهای ذاتی یعنی اصلی حرفها، صفتهای عارضی یعنی غیر اصلی و اهمیت آنها، ادغام دو حرفی مانند و همجنس، حکمهای لام شمسی و قمری، حکمهای میم ساکن، حکمهای نون ساکن و تنوین و حکمهای مد و قصر می باشند. لحن در تلاوت قرآن کریم. معنای لغوی لحن از درستی به نادرستی میل کردن. معنای اصطلاحی لحن در تلاوت قرآن کریم خطا کردن است. لحن به دو قسم تقسیم می شود. یکم لحن جلی یعنی لحن آشکار. دوم لحن خفی یعنی لحن پنهان. لحن جلی یعنی لحن آشکار خطای لفظی است که معنا و اعراب را خللدار می کند. مثال: بجای انعمت علیهم انعمت علیهم خواندن و بجای فکثرکم فکثرکم خواندن، یعنی بجای حرف ث حرف سین خواندن. بجای عسى عصا خواندن. بجای بسم الله الرحمن الرحیم بسم الله الرحمن الرحیم خواندن. این همه دوستان لحن جلی یعنی لحن آشکار می باشد. دوم لحن خفی یعنی پنهان. خطای تلفظی است که کامل شدن صفت حرف را خللدار می کند بدون اینکه آن را از حدود حقیقی برآورد. مثال: واو را از حد مطلوب زیاد کشیدن. سوء العذاب. حرف نون را اظهار کردن. در کلمه انفسکم یعنی باید ما اخفا خوانیم. اگر انفسکم خواندیم این نیز لحن خفی یا پنهان می باشد. تلاوت باید هنگام آموزش و انتقال دهانی از هر دو این لحن سالم باشد. در اینجا درس امروزه را به پایان می رسانیم. سبحانك اللهم و بحمدک نشهد ان لا اله الا انت نستغفرک و نتوب الیک. دوستان عزیز، اگر یگان سوال ها باشد یا پیشنهادها باشد در زیر این نوار بنویسید. وقتی مناسب یافته سوال های شما را می خوانیم و ان شاء الله جواب می دهیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.